بسم الله الرحمن الرحیم. Hello everyone and welcome to the Voice of Australia. Here we teach you to talk in English fluently and we've got absolutely nothing to sell you. خیلی خوش اومدید بچه‌ها به یه ویدیو دیگه. تو این ویدیو هم بچه‌ها میخوام در مورد کلمات کاربردی و اصطلاحات بسیار مهم توی زبان انگلیسی برای شما دوستان عزیز صحبت کنم و شما عزیزان هم باید به ما با لایک و شیر و کامنت و سابسکرایب خودتون کمک کنید تا این ویدیوهای رایگان رو به دست تمام فارسی زبان‌های عزیز در اقصا نقاط عالم برسونیم. لطفاً لایک رو بزنید و تشریف بیارید داخل صفحه کامپیوتر که با همدیگه بتونیم آموزش رو شروع کنیم. بفرمایید. خیلی به صفحه کامپیوتر من بچه خوش اومدید. اولین عبارتی که براتون آماده کردم be divided into, be separated into, be split into. معناش این در واقع میشه جدا کردن، تقسیم کردن. divided میشه تقسیم کردن. خب حتما شنیدید میگن تفرقه بنداز و حکومت کن. divide and conquer. divide and conquer. من کانکورم بنویسم شما ببینید. این یکی از شعارهایی که حالا انگلیسی‌ها میگن دارن دیگه. divide and conquer، تفرقه بنداز و حکومت جدا کن. یه مثال اینجا با هم دیگه ببینیم. The juice was divided into two glasses. داره میگه اون آب میوه به دو تا حالا لیوان آب میوه اومده بود، تقسیم شده بود، جدا کرده بودن. be split into, be separated into. فیلم اصغر فرهادی اگه یادتون باشه تو جشنواره خواجی به نام separated خیلی معروف بود، یا deseparated، جدای نادر از سیمی دارم بهش میگم، راجع بهش صحبت میکنم. یه چند تا مثال بچه‌ها با هم دیگه ببینیم. The essay was divided into three parts. داره میگه که اون مقاله یا اون متنی که حالا اومده بود نوشته بود، اون انشا به سه بخش تقسیم شده بود. The money was divided into three bags. اون پولایی که داشتن رو توی سه تا کیف جدا اومده بودن قرار دادن. was divided into. حتما بچه به این کلماتی که اینجا هست خواهش میکنم دقت کنید. be divided into, be separated into, be split into. The pizza is divided into 8 pieces. اون پیتزایی که اومده بودن خریده بودن به 8 قسمت تقسیم شده بود. Great! They are 8 people so everybody can have one piece. خیلی خوبه به خاطر اینکه ما 8 نفر اینجا الان هستیم و هر کس میتونه در واقع یک حالا یه بخش از اون پیتزا رو داشته باشه. یه عبارت دیگه که معمولا اینجا استفاده میشه برای پیتزا یا برای کیک میگن one slice. من بنویسم براتون one slice of pizza. I just need one slice of pizza. I need two slices of pizza که در مورد پیتزا میاد این اصطلاح استفاده میشه. بریم بچه ها سراغ عبارت بعدی و هم دیگه. be dressed in, have clothes on, be clothed in or wear. حتی بچه من این عبارت درس حالا حالتهای دیگه هم داره که حالا اونا رو بعداً بیشتر براتون توضیح میدم. و یک عبارتی که خیلی استفاده میشه درس آپ هست. وقتی که شما در واقع میای خوش تیپ میکنی، یه لباس خیلی خوب میپوشی، اون حالت رو میگن درس. یا یه اصطلاحی که اینجا دارن خیلی هم استفاده میکنن you are dressed to kill، یعنی خیلی دیگه اومدی خوش تیپ کردی. اینو بنویسم براتون، این عبارتش خیلی جذابه. you are dressed to kill، یعنی یه جوری خوش تیپ کرده که همه رو دیگه داری میکشی. He is dressed in a shirt and a tie. تای بچه‌ها میشه چی؟ تای میشه همین کرواتی که اینجا شما دوستان عزیز ببینید تای پس میشه کراوات. He is dressed in a shirt and a tie. The prince was dressed in a fine clothes. داره میگه که اون شاهزاده یه سری لباسهای خیلی جذاب و خیلی درجه و خیلی خوش تیپ تنش کرده. The bride was dressed in a white gown. داره میگه عروس یه لباس سفید توری حالا تنش کرده. در واقع یه مدل لباس عروس اینجا داره صحبت میگه. white gown میشه همون لباس عروس که اینجا شما دوستان عزیز میبینید. بچا bride رو هم بچا من برای شما دوستان عزیز اینجا بنویسم. bride که در واقع bride میشه همین در واقع میشه عروس. groom میشه داماد. bride and groom. گروم هم اینجا براتون بنویسم. این رو هم در واقع شما دوستان عزیز یاد بگیرید. پس عروس و داماد میشه bride and groom. The bride was dressed in a white gown. اون white حالا gown همون لباس عروس رو در واقع میگن، ولی الان بیشتر مرسوم همون white dress هست. همون لباس رو در واقع همون dress رو میگن استفاده میکنن. Why are you dressed in your winter coat؟ برای چی اون کت زمستونی تو اومدی پوشیدی؟ I'm going to buy some ice cream.
یه حالت جوک هم داره دیگه، میگه میخوام برم یه مقدار آیس کریم بستنی برم بخرم. حتی یه جوک حالا ممکن شما عزیزان نخندید ولی به نظر من جذاب بود. بریم ارزم به حضور شما عبارت بعدی. منتها حتما اگه تا اینجا ویدیو هنوز لایک نکردید لطفاً لایک رو به افتخار خودت و بچهای تیم صدای استرالیا بزن. Be excited about, be happy about, be enthusiastic about, look forward to, be thrilled about. ببینید بچه این عبارت enthusiastic about و این thrilled about اینا عبارتایی هستن که اگر شما توی آزمون تافل، آزمون آیلتس دارین شرکت میکنید، چه توی صحبتاتون چه توی رایتینگتون اگه استفاده کنید بسیار بسیار مورد توجه اون اگزامینرها قرار میگیره. be excited about میگیم هیجان زده. I'm excited about the concert. من خیلی هیجان زده هستم که خیلی زودتر برم تو اون کنسرت شرکت کنم. The fans were excited about the game. داره میگه طرفدارا مثلا استقلال پرسپولیس خیلی هیجان زده بودن برای بازی. و البته بچه اینجا دارید میبینید دیگه این مورچه هم اینجا I'm excited about the concert. اینا خیلی هیجان زده هستن برای اون کنسرت. The children were excited about going to the zoo. داره میگه که اون بچه ها خیلی خیلی هیجان زده بودن برای اینکه هر چه زودتر بتونن برن به باغ وحش. یه نکته که بچه اینجا میخوام راجع بهش صحبت کنم look forward to هست. معمولا یه جمله ما آخره حالا تو ایمیلایی که میزنیم اینم هرگی براتون بهتون بگم خیلی به نظرم جذابه. یه جمله‌ای بچه ما مینویسیم که خوبه که حالا این رو هم شما بدونید. I'm looking forward بعد از این کلمه تو اون فعلی که ما خب معمولا استفاده می‌کنیم فعل ساده است منتها تو این حالت خاص I'm looking forward to hearing from you soon. این جمله رو بچه معمولا ما در واقع انتهای ایمیل ها می‌نویسیم، یعنی خیلی زود در واقع دنبال این دوست دارم که هست شما بشنم و دوست دارم که جواب ایمیلی که دارم برای شما میزنم رو بدونم. این نکته رو من گفتم که اینجا با شما دوستان عزیز به اشتراک بگذارم because I'm really excited about this video and about this content for you guys. So I'm excited about the party on Friday. من حالا اون مهمونی که جمعه هست خیلی براش هیجان زده هستم. Me too. I love birthday parties. من خیلی حالا اون جشن‌های که مربوط به جشن تولد اینو هست رو خیلی خیلی دوست دارم. بریم بچه‌ها عبارت بعدی رو با هم دیگه ببینیم. Be familiar with, know well, be used to, be comfortable with. The ants این مورچه‌هایی که اینجا دارید شما می‌بینید are familiar with each other. ببینید نگاه کنید این عبارتی که داریم استفاده می‌کنیم اینجوریه. مثلا دو نفر دارن با هم دیگه میرن بیرون، مثلا میگه those guys are familiar with each other. Are you guys familiar with each other? Are you guys familiar with each other? مثلا شما هم دیگه رو میشناسین از قبل یا چیه داستان؟ She is familiar with Russian culture. داره میگه اون خانومه با فرهنگ روسی آشنا بود. ببین پس آشنایی از این مدل آشنایی هم میتونیم براش استفاده کنیم. I'm not familiar with this brand of computer. من با این برند خاص از کامپیوترها آشنایی ندارم. یه مکالمه کوتاه ببینیم با هم دیگه. Do you know where the post office is? میدونی که پست آفیس کجاست؟ No I don't. Let's ask someone who's familiar with this part of the town. بذار از یکیست که این بخش از شهر خیلی خوب میشناسه سوال کنیم. پس بچه‌ها میبینید این کلمه familiar with میتونه تو جایگاه‌های مختلف برای معانی مختلف استفاده بشه. مثل اینکه دو نفر همدیگه رو میشناسن یا آشنا بودن با یه فرهنگ خاص یا نه حتی آشنا بودن با یک مکان خاصم میتونه استفاده بشه که حتما بهتون توصیه میکنم تو جملات خودتون سعی کنید از این عبارت استفاده کنید. و اما آخرین عبارت و یا اصطلاح پرکاربردی که براتون تو این ویدیو آماده کردم be famous for هست or be well known for, be noted for. وقتی که یه نفر بابت یه موضوعی خیلی شناخته میشه. مثلا این آقایی که شما اینجا دارید میبینید he is famous for having the world's longest fingernail. fingernail میشه بچه چی؟ میشه ناخون. داره میگه این آقایی که اینجا دارید میبینید تو دنیا به خاطر داشتن بلندترین ناخونها مشهور هست. fingernail اساسا نیل در واقع بچه‌ها میشه چی؟ میشه ناخون. فینگر نیلز در واقع میشه حالا ناخونایی که مال انگشت دست هست و اینجا شما دارید میبینید. He is famous for having the world's longest fingernails. Thomas Edison is famous for his inventions. داره میگه توماس ادیسون برای اون اختراعاتی که داشت خیلی معروف بود. inventions بچه‌ها این عبارتی که اینجا الان من دارم میخونم براتون میشه اختراعات. invent میشه فعلش، invent
در واقع میشه، ببخشید این او رو من اضافه گذاشتم اینجا، میشه اختراع کردن. invention میشه اختراع. Shakespeare is famous for his plays. در میگه که شکسپیر به خاطر اون حالا نمایشنامه هایی که داشت خیلی معروف هست. What shall we order to eat؟ میگه خوبه چی سفارش بدیم برای غذا. I'd like to order pizza. میگه من دوست دارم که پیتزا سفارش بدم. This restaurant is famous for it. This restaurant is famous for it. یعنی داره میگه این رستوران به خاطر پیتزاهایی که داره میده خیلی معروفه. که باز هم بچه‌ها این جزء عبارت هایی هستش که خیلی مثلا میشنن. مثلا میتونه میگه The Melbourne is famous for its coffee. Tehran is famous for example tall buildings. میدونید اینو برای عبارت‌های مختلف به شکل‌های مختلف شما دوستان عزیز میتونید استفاده کنید. بچه‌ها امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. اگر سوالی داشتید داخل کامنت‌ها حتما بپرسید. کلمات یا جملاتی که با این کلمات شما میسازید رو داخل کامنت‌ها بنویسید که بقیه رفقا هم بتونن یاد بگیرن. یه فضایی داشته باشیم که همه از همدیگه یاد بگیریم. زمینی که میدونید بچه‌ها ما اینا رو هم در واقع به صورت PDF در میاریم و داخل کانال تلگراممون برای دانلود برای شما دوستان عزیز قرار میدیم. و البته توی کامنت اول یه سری سوالاتی هستش که مربوط به درس امروزی که باز جواب اون سوالات رو هم داخل کانال تلگرام میتونید پیدا بکنید. منتها من پیشنهاد میکنم حتما بعد از این ویدیو اولا که دوباره مطالعه بکنید، تمام کلمات رو یادداشت بکنید داخل یه دفتر و بعد بیاید ببینید آیا به این سوالات میتونید پاسخ بدید یا نه. اگر نمیتونستید دوباره ویدیو رو نگاه کنید و سعی کنید که حتما به سوالات پاسخ بدید. بعد جوابش هم داخل کانال تلگرام برای شما دوستان عزیز هست. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. Be your best friend. See you next time. یا علی.